من با شهادت رهبری عزیز واقعا ترسیدم. گفتم خدا داره اتمام حجت میکنه. بعد از اینکه اتمام حجت میکنه سوالاش سخت‌تر میشه، سختگیرانه تر عمل خواهد کرد. فقط چی دیگه بهت نشون بدم؟ شهدایی چنین والا مقام دیگه آخر شهیدان انقلاب رو جلوی ما گذاشت. ماها تک تکمون قطعا باید دیگه زندگیامون رو تغییر بدیم. هیچ کس نباید مثل قبل زندگی کنه. این تحلیل بنده نیست، این سخن سیدالشهداست. از سخن ایشون من دارم الگو میگیرم. وقتی خبر مسلم ابن عقیل رو شنید فرمودن لا خیر فی العیش بعد هؤلاء، دیگه خیری تو زندگی بعد از اینا نیست. مسلم شهید بشه ما بمونیم. اگه دیدید گروه‌های زیادی از مردم زهد پیشه کردن تعجب نکنید، این اثر این خونه. اگر دیدید مردم قرآنی شدن و تک تک سفارش‌های معنوی رهبر رو گوش کردن تعجب نکنید. اینها از خدا میترسن، میگن خدا اتمام حجت کرد. کسی جرأت داره دیگه روزانه قرآن نخونه؟ رهبر شهیدت بهت اینو گفت. اگر دیدید حال و هوای مساجد ما تغییر کرد، امام جماعت‌ها دیگه متفاوت عمل کردن، بسیجی‌ها دیگه قوی‌تر شدن، وقت بیشتر برای انقلاب گذاشته شد، تعصب‌ها برای حق و حقیقت قوی‌تر و شدیدتر شد، تعجب نکنید اینها از خدا میترسن. میگن خدا قربانی جلو پای ما